پس پرده نگاه کن، مثل شطرنج زمونه. هر کسی مثل یه مهره توی این بازی میمونه. یکی مثل ما پیاده، یکی 100 سال سواره. یه نفر خونه به دوشه، یکی 2 قلعه داره. یه طرف همه سیاه و یه طرف همه سفیدن، روبروی هم یه عمره ما رو دارن بازی میدن. اونا که اول بازی توی خونه تو و من، پیش پای اسب دشمن اون همه سربازو چیدن. ببینم روزم تو بازی میونه شاه و وزیرن، هنوزم بدون حرکت پشت ما سنگر میگیرن. تاج و تخت شاه دیروز در قلعه‌شون نمیشه، به خیالشون که این تاج سرشونه تا همیشه. یادشون رفته که اون شاه که به 100 مهره نمیباخت، تاج و از سرش تو میدون لشگر پیاده انداخت. اون که ما رو بازی میده، اونه که مهره رو چیده. اون که نه شاه نه سرباز، نه سیاهه نه سفیده. از پس پرده نگاه کن.